دنیایی که دوش زندگی میکنیم، تمام موجوداتی که میبینیم، تمام صداهایی که میشنویم، همه اینها تجلی یک آگاهی واحده. با اینکه ما این دنیا رو جدا از هم، اجزاشو جدا از هم میبینیم، ولی در حقیقت این دنیا یک کل واحد هستش. اما ما توسط حس‌های پنجگانمون فقط میتونیم فرکانس‌های خاصی رو مشاهده بکنیم، فرکانس‌های خاصی رو احساس بکنیم، ببینیم، گوش بدیم، لمس بکنیم و این باعث میشه که ما کل این جهان رو به صورت جدا جدا ببینیم، در حالی که این جهان یک کل واحده و همه ذرات این جهان که در حال ارتعاش هستند به هم پیوستند. چشم ما فرکانس‌های خاصی رو می‌بینه، از نور قرمز تا نور بنفش، و اینکه باید چیزی که می‌بینه مثلا 20 وقتی چیزی کمتر از 20 بار در ثانیه تکرار بشه، اون رو به صورت منقطع می‌بینه. به خاطر همین فیلم‌های سینمایی رو 24 بار در ثانیه می‌سازن، یعنی 24 تا فریم در ثانیه هست که ما اون رو به صورت پیوسته می‌بینیم. و مثلا گوش ما یک سری فرکانس‌های خاص رو میشنه، لامسه ما یک سری فرکانس‌های خاص رو میتونه لمس کنه. مثلا الان امواج موبایل هستن، وجود دارن، ولی چون تو فرکانسی هستن که لامسه ما نمیتونه لمس کنه، نمیتونیم اونو لمس بکنیم. چشایی و بویایی هم همینطور، اونها هم یک سری فرکانس های خاص، یک سری شرایط خاصی کار می‌کنن. هر بویی رو ما نمیتونیم بشنویم، هر مزه‌ای رو نمیتونیم بچشیم. خواهش می‌کنم که کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید. اگر احساس می‌کنید کانال مفیده، اگر احساس می‌کنید این برنامه‌هایی که ما داریم، این پلنی که ما داریم، این لول ها، این تکنیک ها برای شما مفید خواهد بود و برای دوستانتون هم مفید خواهد بود، لطفاً برای اونها هم بفرستید، خودتون عضو بشید، دوستانتون عضو بشن. ما هر چقدر مجموعه بزرگتری بشیم، این تمرینات وقتی اینها رو تعداد افراد بیشتری انجام میدن، تأثیرات معنوی این هم بیشتر میشه، تأثیر و قدرت این تمرینات ذهنی هم بیشتر میشه. پس لطفاً کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید که ویدیو جدید که میذاریم با خبر بشید. صفحه اینستاگرام ما رو هم حتما فالو داشته باشید که اونجا این اطلاعات میدیم که بلکه ان شاءالله این سه گروهای تلگرام و واتساپ اونجا تشکیل پلنمون هست که حتما تشکیل میدیم، و اینکه وقتی تعدادمون به حدی برسه بتونیم اونجا این سری تمرینات گروهی هم انجام بدیم. این یعنی ما یک سطحی از جهان متجلی شده رو میتونیم ببینیم یا میبینیم. اون چیزی که ما الان میبینیم که همه چیز جدا از همه چیز سطح داره، گوشه داره، جدا، همه چیز قشنگ میبینیم. این درک ما بر اساس حواسمون از جهان. در حقیقت جهان به این شکل است، همه چیز به هم پیوسته است. این چیز تصویری که ما میبینیم مثل قطعه موسیقی. توی موسیقی میبینید صداهای مختلف داریم و بینشون سکوت. در جهان هم یک هارمونی هست. ما تو بحث میدان کوانتوم اطلاعات گفتیم که میدانهای کوانتومی که جهان رو تشکیل دادن، گفتیم این میدانهای کوانتومی همه جا هستن، به هم پیوستن و یک پارچه. آن چیزی که باعث میشه من انسان جهان رو به این شکل ببینم، این هارمونی هستش که توی دنیا هستش، توی طبیعت هستش. این هارمونی باعث شده که من این جهان رو به این زیبایی و به شکل جدا جدا میشه قطعات مختلف ببینم. ما هم جزئی از این هارمونی هستیم، ما هم جزئی از این موسیقی طبیعت هستیم. اگر بتونیم خودمون هم فرکانس کنیم با طبیعت هماهنگ بکنیم، اتفاقات خیلی زیبایی در راه. اما متاسفانه خیلی از ما فالش میزنیم. وقتی یک نوازنده که ارکستر فالش بزنه، هم یه صدای ناهنجار به گوش میرسه، هم خودش هم اذیت میشه. چون حقیقت وجود ما میخواد که ما با طبیعت در هارمونی باشیم. پس ما باید سعی بکنیم با یک سری تمرینات به این سطح از هارمونی
و به سطح از هماهنگی با طبیعت برسیم و این یک آرامشی درون ما ایجاد خواهد کرد. ارتباط با طبیعت ساز شما رو پوک میکنه، هارمونی شما رو با هارمونی طبیعت و جهان یکی میکنه، هماهنگ میکنه. برای این کار لازم نیست کار عجیب غریبی انجام بدید، فقط کافیه حضور داشته باشید، ببینید، به طبیعت، به جهان توجه بکنید. وقتی هر بخش یا هر ذره‌ای از طبیعت و جهان رو میبینید، احساس بکنید که بخشی از وجود خودتون رو میبینید و زیباترین احساستون رو بهش هدیه. برای ارتباط با طبیعت لازم نیست که حتما بریم طبیعت یا مثلا بریم پیکنیک یا همچین جایی، نمیدونم دریاچه، کوهی فلان. توی زندگیمون، توی مسیرهای رفت و برگشتمون، توی خونمون، ما همه جا نشانه هایی از طبیعت وجود داره. همین آسمون، آفتاب، مهتاب، ستاره ها، گلدونی که توی خونمون هست، مثلا گنجشک هایی که تا توی روی درخت ها هستن، ما توی مسیرهای، توی پیاده راه، همه جا اگه نگاه بکنیم و توی لحظه باشیم، میتونیم این نشانه هایی از طبیعت رو ببینیم و باهاش ارتباط بذاریم. تو اتوبوس که حرکت میکنید، آفتاب رو که میبینید، آسمون رو که میبینید، توی یک مسیری، توی پارک بشینید، درخت ها رو میبینید، گنجشک ها رو میبینید، پرنده ها رو میبینید، اگه توی لحظه باشید و تمرکز بکنید، میتونید یه قطعه هر چند کوچیک از طبیعت رو ببینید و بتونید خودتون رو از لحاظ احساسی باهاش هماهنگ کنید.